خدایا این روزا بیشتر از همیشه میفهمم که داشتن فقط داشتن پول و مقام و آرزوهای برآورده شده نیست. داشتن یعنی همین نفس آرومی که بالا و پایین میره، یعنی همین قلبی که بی هیچ فرمانی میتپه، یعنی همین سلامتی که خیلی وقت فراموش میکنم. خدایا گاهی اونقدر دنبال چیزایی میدوام که ندارم که حواسم از چیزایی که دارم پرت میشه. شکر واسه همه چیزایی که بدون این که بخوام دادی. خدایا شکرت واسه شکست ها، چون هر کدومشون درسی شد که با هیچ موفقیتی یاد نمی گرفتم. شکر واسه درهایی که نبستم و تو بستی، چون میدونم اگه باز میموندن من گم میشدم.